کلمه ربه. رب 4 معنی میاد در لغت عرب. رب معنی مالک، و تو که مالک نیستی. اگر مالک حقیقی بودی خب ورشکست نمیشدی. به تاجر مؤمن و فهیم و شاکری گفتن که این مال توست، خجالت کشید که بگه مال خودمه. جوابشو نگاه بکن، گفت ملک خداست در دست من. سبحان الله، این ملک خداست در دست من امانت دارم. هر لحظه احتمال داره از من بگیره به کسی دیگه بده. ادبو نگاه بکن. خیلی راحت ارباب الحمدلله رب العالمین. ما فقط یک رب داریم، ارباب ما فقط یکیه، اونی که مالک ماست، اونی که آقای اطاعت شده ماست، اونی که مربی و پرورش دهنده ماست. اینا معانی ربه: مالک، آقای اطاعت شده و پرورش دهنده، مربی، و معبود به حق، اونی که فقط سبحان ربی العظیم و سبحان ربی الاعلا و بحمده فقط به خاطر او میگیم. آیا شده به کسی بگیم سبحان ربی در اسلام تقدسگرایی نیست. تو اجازه نداری دست عالمو ببوسی، خم بشید، حق ندارید، حتی که عالم دینی باشه. حق داری مصافحه بکنید، معانقه بکنید، اما خم بشید دستش ببوسید، این سبب استبداد دینی و مذهبی می شود. اگر عالم راضی شد که مردم و رعیت خم بشن و به اونها تذکر نداد که خم نشید، دستشو ببوسن، پشت چشمشون بذارن، این یک روزی سبب استبداد مذهبی و دینی می شود. همینطوری که داریم می بینیم. پس الله مالک ماست، رب مالک ماست، رب آقای ماست، رب معبود ماست و رب مربی ماست. تواضع اسلحه‌ای است که میشه با اون تکبر رو مسدود کرد. برای رفع تکبر چه لازمه؟ پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند کسی که مثقال ذره کبر در دل او بود، بوی بهشت رو نمیشنود. یکی گفت یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، شخصی از ما دوست دارد که لباسش زیبا باشد، نعلینش زیبا باشد، قشنگ باشد، آیا اینم از کبره؟ گفت نه، ان الله جمیل یحب الجمال. اسلام دین زیبایی است. لباست اتو کشیده زیبا باشد، نعلین و کفشت زیبا باشد، کفشت رو واکس بزنید تمیز باشد. اینا جز کبر نیست. خدا زیباست و زیبا پسنده و زیبایی را دوست دارد و شلختگی را دوست ندارد. تکبر عزازیل را خار کرد، به زنجیر مهنت گرفتار کرد. لقمان حکیم رو ببینید که چطوری فرزندش نصیحت میکنه و بعد چطوری تعلیم میکنه. میگه با تکبر روی زمین خدا راه نرو. آیا اگر تو تکبر داشته باشید میتونید وقتی قدم میذارید زمین، این قدم تو زمین رو پاره بکنه، فرو بره قدم تو زمین؟ تو اگر تکبر داشته باشید میتونید خودتو به بلندی کوه ها بکنید و استوار بودن کوه ها. انسانی که با یک سرماخوردگی زیر پتو خودشو قایم میکند، آب از بینی و سر کلش سرازیر میشود، آب بینیشو نمیتونه کنترل بکنه، آب دهانشو نمیتونه کنترل بکنه. معذرت میخوام گل به روی شما، انسانی که دستشویی به او فشار میآورد خیلی وقتا ادرار و مدفوعشو نمیتونه کنترل بکنه، نمیتونه به خلا برسه. این مال تکبره. کبریا و جلال و بزرگی لباس خداست. خداوند در حدیث قدسی فرموده هر کسی در لباس من با من بجنگه من اونو دو نصف میکنم.
اگر یک متکبری آمد تو جمع شما بهش میگید که به هم دیگه میگید که جا هم نیست، جا باز بکنید تا آقای متکبر بشینه کنارمون افتخار نصیبمون بشه. نه، در همه افکار و مذاهب متکبر جایگاهی ندارد. دومین مدخل نفوذی ابلیس به نفس انسان حسادت هست. حسادت هم نوعی جاه طلبی است و نوعی تنگ نظری است و حذف دیگران از صحنه وجوده و تحمل نداشتن موفقیت دیگران و از پیشرفت جامعه به تنگ آمدن، معذب شدن. آیا در جامعه اسلامی، در جمع ما و شما چنین انسان تنگ نظر و مریض و بیمار و معلولی وجود دارد؟ تکبر یعنی محدود شدن، تواضع یعنی بی‌نهایت شدن و توسعه پیدا کردن. حسادت یعنی محدود شدن و منزوی شدن و منفور شدن. غبطه و سخاوت و خیرخواهی برای دیگران و خوشحال شدن از موفقیت دیگران. آیا شده که خبر خوشحالی مسلمانی رو به تو بدن خوشحال بشید؟ این نشانه ایمانه. آیا شده که خبر از موفقیت یک برادری در تجارت به تو بدن یا مطلع بشید که فلان برادر سود زیادی کرد تو تجارت، خوشحال بشی بگی الحمدلله که برادر مسلمانی هر کجا که باشه موفق شده که تجارتش رونق پیدا بکنه، جامعه اسلامی سهیم توش. مشهور است که هارون الرشید، اون خلیفه بزرگ، یک روزی در صحن قصرش رو به بالا، صورت به بالا و آسمان خوابیده بود. به آسمان نگاه میکرد، لکه ابری رد شد، یه لبخندی بهش زد، گفت هر جایی دوست داری ببار، خراج تو و مالیات تو به بیت المال من میاد. در زمان هارون الرشید جارچیان حکومتی در کل ممالک اسلامی صدا میزدن که ای فقرا بیای زکات بگیری، کسی نبود که محتاج زکات باشد. آیا شده که از ناموفق بودن برادر و خواهری یا شکست برادر و خواهری در زندگی یا بیماریش خوشحال بشید؟ این عاقبت به خیری نداره. اگر کسی با مصیبت برادر و خواهرش خوشحال شد، این عاقبت به خیری نداره. این نشانه نفاقه. این نشانه یک جامعه ایمانی و ربانی و خدایی نیست. بنی آدم اعضای یک دیگرند که در آفرینش یک پیکرند، چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند خراب. تو که از مهنتی دیگران بیغمی، نشاید که نامد نهند آدمی. خدا اون روز نیاره که از موفقیت برادر و خواهر تو هر زمینی و تو هر میدانی از میادین زندگی ناراحت بشید، و خدا اون روز در زندگی تو نیاره که از غم و اندوه برادر و خواهر مسلمانت، حتی اگر باش اختلاف نظر دارید، خوشحال بشید و جشن بگیرید و پایکوبی بکنید. حتی اگر فکر میکنید دشمنت هم باشه، نباید به مصیبت دیگران خوشحال بشید. حسادت قلبی داریم و حسادت رفتاری و عملی. و حسادت دو نوع حسادته. یک، حسادتی که انسان تمنا میکنه زوال نعمتی رو در دیگری و انتقال اون نعمت به خودش. این یک. دوم، از این دیگه پستر میره، نمیتونه موفقیت کسی رو ببینه، دوست نداره که منتقل بشه اون نعمت به خودش. فقط چه دوست نداره هیچ توسعه و رشدی در جامعه ببینه. انسان مریضیه، فقط میخواد که نعمت ها زوال بشه، نمیگه به خودم منتقل بشن.
و حسادت تا زمانی که قلبیه، فقط خودخوریه، آرامش از تو میگیره. اگر حسادت عملی شد تبدیل به قتل هم میشود. حسادت قابیل از قلبی به عملی تجاوز کرد، برادرشو کشت. و حسادت برادران یوسف از قلبی به عملی برادرشونو انداختن تو چاه. شما پشت هر ماشینی میبینید نوشته الحسود لا یسود. یکم بیشتر بهش توجه بکنید. الحسود لا یسود یعنی چی؟ یعنی هیچ موقع انسان حسود و تنگ نظر آقا نمی شود، سرور نمی شود، سیادت نصیبش نمی شود، محبوب نمی شود. کسی شنیدید که دعای خیر بکنه برای حسودی؟ خدایا این انسان حسود و حسودتر بگردان. شنیدید شما؟ این انسان متکبر و متکبرتر بگردان. مگر اینکه دارن نفرینش میکنن. اگر شنیدی کسی گفت این انسان حسود و حسودتر بگردان، دارن نفرینش دارن میکنن. ولی همیشه دعا برای خیرین هست، دعا برای انسانهایی که دل بزرگ دارن، ایمان دارن، انسانهای خوب. حسادت رو با چی برطرف بکنیم؟ چیزی هست به اسم غبطه. غبطه مقابل حسادته. وقتی چیز خوبی در دست کسی دیدی، بو قدر الله ما شاء فعل. ما شاء الله لا قوة الا بالله. ما شاء الله لا قوة الا بالله. خدایا همونطور که به او دادی به منم بده. از خزینه تو که کم نمیشه. دوستی تعریف میکنه که من یک پیرمردی دیدم، یه لنگ سفیدی، همین لنگی که پدرای خودمون میپوشن، دور سرش بود. یه روزی ما رو دعوت کرد، گفت نهار بیای خونه. یه لنگی یک هکتار زمین هدیه داد به یک مدرسه. سوادم نداشت. میدونی چی گفت؟ گفت من خدا بهم 200 هکتار زمین داده، سوادم نداره. این 1 هکتار برای مدرسه دینی، این 5 هکتار برای قبرستان. اموات در آینده دچار مشکل نشن که برن زمین بخرن برای دفن شدنش. گفت 200 هکتار زمین دارن. گفت خدا داده، دعا بکنیم تا خدا از من قبول بکنه. روزی با دکترا و فوق لیسانس اقتصاد نیست، با زور بازو نیست. یکی از علمای خودمون تعریف میکرد که روزی وقتی خدا میده نیازی نیست رو حسادت بکنید. میگفت که دوستی تعریف میکرد که پدری فوت کرد، چند تا برادر بودن از بازماندگان، فرزندان پسرش. یکی از همه ضعیفتر و کوچکتر بود. اونهایی که بزرگ بودن و قوی بودن یک تکه زمین تو دامنه کوه دادن به همون برادر ضعیفشون. همین بگیر بسته، خفه شو. ساکتش کردن و هر چیز در اینهای مرغوب بود خودشون گرفتن. اونم واگذار کرد، چون قدرتی نداشت از خودش دفاع بکنه، واگذار کرد به بالا، آهی کشید. زمان پیش رفت. بعد از مدتی کارشناس شرکت گاز آمد تو همون منطقه. اون دریل رو فرو کردن تو زمین. تا وارد زمین شد کارشناس گفت اینجا باید پارس جنوبی احداث بشود.
الان همون برادراش یا جاشوشن یا ناخدا تو لنجشن یا به عنوان کسی تو شرکتش دارن کار میکنن. همون بچه‌ای که یه تکه زمینی تو دامنه کوه بهش داده بودن. دل و دیده تو باز بکن، بگو خدایا اگر میدونی که صلاح من در اینی که من مثل فلانی داشته باشم و مغرور و متکبر و خودخواه و طغیانگر و سرکش نمیشوم، خدایا به من مثل اون بده. ولی قبل از اینکه از خدا توسعه بطلبید اول ظرفیت بطلب، چون چند چیز طغیانگره. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرماید بعضی از بندگان خدا اگر خدا اونها رو غنی کرد فاسد میشوند و بعضی از بندگان خدا اگر خدا اونها رو فقیر کرد بدبخت میشوند. در تقسیمات خداوند همیشه بگید راضی به رضای خدا. سرمایه ها رو نگاه بکنید، شاید یه نفر مال داشته باشه اما سلامتی نداشته باشه. چند روز پیش یزد بودم، برادری که یکی از پهلوانای منطقه بود، شیمی درمانی میشد. وقتی دیدمش این استخوانش تو اون پوست میچرخید، رفتم دیدنش. گفت وقتی برگشت شیخ به مردم بگو که فلانی رو حلال بکنن، راضی به رضای خدا. پسرش و خانمش در یک سانحه تصادف که باباشون میبردن شیمی درمانی، هر دوتا به رحمت خدا رفتن. خودش نشسته میدونه انسش چی بود؟ استخوان تو پوست میچرخید. میگفت که چشمش هم دیگه این حلقومش هم نمیتونست به گلوش زده بود، فقط انیسش یک تسبیح سفیدی بود که میگفت سبحان الله الحمدلله سبحان الله الحمدلله. دکمه سیرت رو باز نکن، بازود نشونه کسی میدی مشتت. دست خدا بالای همه دست هاست. با مال خدا مغرور نباش. از جاه و سلطانی که خدا به داده حاکمی شدی. ظلم نکن. فشنگ ظالم تو اون لوله تفنگش همیشه وارونه به سینه خودشه. هیچ فشنگ ظالمی رو به مظلوم نیست. فشنگ لوله تفنگ ظالم و تاجر فاسد و مفسد و ظالم و متکبر و رباخوار همش به سینه خودشه. فشنگ وارونه است. داریم میبینیم. دل و دیدتو باز بکن تا راحت بشید. اونهایی که خودخوری میکنن و حسادت دارن، تحقیقات نشان داده که به سکته های مغزی و قلبی نزدیکترن تا اونهایی که دلشون رو باز کردن. ولی الحدیث بقیه. من یک تغییراتی تو مسجد این جمعه با اون جمعه‌ای که قبلا آمده بودم دیدم. مسجد روشن‌تر شده، مسجد خنک‌تر شده. یک سری رنگ و بویی به مسجد دادن. خانه خدا باید زیباترین و تمیزترین باشه، باید پاک باشه، تمیز باشه، خوشبو باشه. ما یه مسجد حاج یوسف داریم تو سورو. شبهای رمضان همین بچه های جوانا بازاری خودشون همین خوشبوهای معطر خوشبو از دبی می خریدن. قبل از اینکه نماز عشا و تراویح و نماز تهجد شروع بشه ختم قرآن، تو کل سجدگاه هر صف همینا رو می زدن. وقتی به سجده می رفتید روح و ریحان، بوی خوش. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفته اگر پیاز و سیر خوردید نزدیک مساجد ما نشید تا چه برسه که وارد مساجد بشید. اونهایی که سیگار میکشن اونها هم همین حکم دارن. بعضی ته سیگارشون رو پله مسجد خاموش میکنن، پخش میکنن تو مسجد، بعد میان کنار نمازگزار میستن.
هم نمازگزارا رو معذب میکنن، هم فرشتگان بر اونها نفرین میکنن. 2500 نفر جماعت این مسجد در روز جمعه هست. اگر 1000 نفرش ماهی 5000 تومان بدن، میشه ماهی 5 میلیون تومان، سال 60 میلیون. آقا سید فکر میکنی خرج این مسجد سال 60 میلیون بیشتره؟ 2500 نفر نماز جمعه اینجا میان. اگر 1000 نفرش، اگر 500 نفرش ماهی 5000 تومان بدن، 30 میلیون تومانه. اگر 1000 نفر بدن ماهی، سال 60 میلیونه. همت به خرج میدید. بعضی ماهی 50 تومان هم میتونن بدن. این خاطره هم بگم و عرایزم خاطره بدم. موضوع رو انشاءالله در جمعه های بعدی اگر حیاتی باقی موند انشاءالله پی میگیریم. این دختر یتیمی بود، حافظ قرآن میشد. تو کلاس حفظ قرآن حفظ میکرد. این روز به مسئول این کلاس حفظ گفت که خاله نمیشه تو روستای ما یک مهد قرآن و مرکز قرآنی برای روستای ما محروم درست بکنید؟ گفت شما میتونید یه تکه زمین پیدا بکنید؟ خیرش ما پیدا میکنید. گفت خاله من 400 متر زمینی میراثی به خودم رسیده، من این زمینمو میدم. دختر یتیما 400 متر زمین میراثی خودشو یک دختر یتیم وقف مهد قرآن کرد. یک خیرم بلند شد آمد 35 میلیون رو هزینه کرد. 20 روز دیگه این افتتاح میشه. جالب اینجاست که وقتی مادرش و سایر میراثبرا دیدم که خواهرشون 400 متر زمین که اونم یتیم بود مال خودش در آورد داد به مرکز قرآنی، الان که به قامت رسیده مادرش و خواهراش و برادراش همه میدونی چه گفتن؟ گفتن به خاله بگو که اون 400 متر زمینی که تو دادی از جمع همه من برای خیر باشه، ما رو هم شریک بکن، ما 400 متر زمین از سهم خودمون به تو میدیم، ما رو هم تو اون خیر شریک بکن. التماس اون دخترشون کردن. یک دختر یتیم چطوری انگیزه خیر بودن و تعامل با خدا رو تو مادرش، تو برادرش، تو خواهراش ایجاد کرد. همه حاضر شدن که دوباره 400 متر به خواهرشون بدن، اون 400 متری که داده مجتمع درست شده وقت باشه خیر همشون. من میدونید چه به یادم آمد؟ زمین مسجد پیامبر که ملک 2 یتیم بنی نجار بود. وقتی که شطور پیامبر تو اون زمین خوابید، اونجا مربد بود، جایی که خرما خوش میکردن. پیامبر گفت اینجا باید مسجد درست بشه. گفت این ملکی کیه؟ گفتن 2 یتیم از بنی نجار. اونها رو دید و اون زمین رو از اونها گرفته. الان تا روز امروز هر کسی مسجد پیامبر در مدینه صلی الله علیه و سلم رو توسعه بده، زمینش مال اون 2 بچه یتیمه. ساختمانش عوض میشه اما زمینش مالش، ملکش مال اون 2 تاست. حالا تو هم میلیونری، 200-300 هکتار زمین داری، دور گردنت میشه. دل و دیده تو باز کن، تعامل با خدا کن. مسجد خانه خداست، شاکی تو میشود. از حوصله همه شما تشکر میکنم.